فعلا ما در یکی از فروشگاه بزرگ کابل هستم که اینجا فروشات و ساخت گند افغانی صورت میگیره و تمام همکار اینجا بانوان هستند. این بخش لباسای کوچی ماسته که تقریبا پایین براتون گفتم تقریبا از 30 سال پیش هستم. بیشتر به نظرم لباسای کوچی دستوزی است دیگه. بیشتر دستوزی میباشه تمامش. قیمتاش چگونه است؟ لباس کوچیک است قیمت‌تر میباشه نسبت به دیگه لباسا. بیننده عزیز کسایی که علاقمند لباسای دراز نیستن، لباسای پرکار نیستن، اینجا میتونن لباسای سرپتلونی هم انتخاب کنن، پیدا کنن. این که است مربوط عروسخانه میباشه که دنباله‌دار است. باز دنبالش بزرگ نیست، دنبالش متوسط است. مثلا میتونه دو هتل استفاده کنه، بعضی در خانه استفاده میکنن. درباره ازی برای ما معلومات بده، بسیار زیاد پرکار است. این که است سیت 3 منزله میباشه که در رنگ جگری و لاجوردی میباشه. امر خدماتی خود داره، گوشوارش هست، باز مثلا انگشترش هم هست جدا میباشه. درودهای صمیمانه خود تقدیم میکنم به تمام هموطنان گلم. امید دارم در هر نقطه ای از کره خاکی در جهان که هستین جور و صحتمند باشین. دوستای گلم، قسمی که میفهمین لباسهای گند افغانی یکی از محبوب ترین لباسها در سطح جهان است که طرفدارای خاص خود داره و بعضی از هموطنان گلم ایره در محافل خاص خود میپوشند. قسمی که شما میبینین من در برنامه امروز خود لباس افغانی به تن دارم به خاطر حمایت و تشویق ازی که باید از مال وطن خود ساخته کشور خود استفاده کنیم. فعلا ما در یکی از فروشگاه بزرگ کابل هستم که اینجا فروشات و ساخت گند افغانی صورت میگیره و تمام همکار اینجا بانوان هستند. بیشتر همراهشان صحبت میکنیم تا آخرین لحظات بیننده باشین و از برنامه امروز ما لذت ببرید. بیننده های عزیز، قسمی که میبینین من فعلا اندر یکی از همکارای امی فروشگاه هستم. امروزشان صحبت میکنم. سلام، وقتتون بخیر. میشه خود به بیننده معرفی کنید؟ سلام علیکم، خوش آمدید در قدم نخست. امید که جور صحتمند باشید. سلام. سوسن ستاری هستم، یک تن از کارمندان شرکت گند افغانی پشتون. بسیار خوب. و خانم ستاری، چقدر مدت وقت میشه که شما اینجا همکار هستین؟ تقریبا حدود 9 ماه میشه. حدود 9 ماه میشه. بله. شما در فروشگاهتان کدام نوع لباسا را آماده میسازین؟ ما در فروشگاه کسته فقط لباسای گند افغانی میباشه که بخش لباسای طفلانه است، لباسای کوتاه گند افغانی است، واسکتای مردانه است، چپن است، چپن است، با دیزاین‌های مختلف است، تاجیکی است، ازبکی است، هزارگی است، افغانی است. بخش لباسای عروسانه است که دنباله دار میباشه و لباسای دراز هم است. و دختر خانم‌ها که در خانه استفاده میکنن لباسای ساده است. بخش زیورات داریم و همچنان بخش لباسای کوچیک که تقریبا 30 سال پیش میباشه. بسیار خوب. چند نفر اینجا همراه شما همکار است کار میکنن؟ تقریبا 95% دختر خانم فعالیت داره دیجا که تمامش پرسونل دختر خانم میباشه. بیننده عزیز، جای افتخار است برای ما که در شرایط فعلی بانوان در یک فروشگاه فعالیت دارن. چگونه از فروشاتتان فعلا؟ آیا کسایی که میاین اینجا از لباسایتان دیدن میکنن، انتخاب میکنن لباسایتان؟ فروشات ما خوب است، ولی در داخل کشور هم فروشات داریم و همچنان در بیرون از کشور ما فروشات داریم.
و فرمایش میتن، یا لباسه که مثلا میبینن گزارشگر میاد یا دیگه میبینن لباسه و انتخاب میکنن یا فرمایش میتن، باز ما برشان آماده میکنیم من نمک لباس باشه. بسیار خوب. کسایی که ما رو به خارج بیننده هستن از اینجا یک لباس شما رو انتخاب کردن یا میخواین برای شما یک لباس فرمایش بدن به خاطر آماده ساختنش، شما امکانات و خدمات از این دارین که برشان دوباره همون لباس انتقال بدین؟ در هر گوشه دنیا که باشه و هر لباسی رو که بخوایم ما برشان، ما خود ما کارگو داریم برشان روان کردن میتونیم. اینجا شما بجز از اینکه لباس به فروش میرسانین، بعض کسایی که مثلا محفل دارن میخوان لباس کرایه بگیرن، آیا امکانات از اون دارن که از اینجا بیان لباس خود کرایه بگیرن؟ ما که است 3 منزل است، 2 منزلش بخش فروشات است و 1 منزلش بخش لباسای کوتاه است، همچنان دراز میباشه. باز ما منزل تحکاوی میتونید در بخش کرایه برشان بدیم، امکاناتش داره. بسیار خوب. مردم بیشتر لباسای کوتاه را انتخاب میکنن، لباسای کوچی یا لباسای درازه؟ این سلیقه ذوق مختلف است. بعضیها مثلا دراز استفاده میکنن، بعضیها کوتاه استفاده میکنن یا بعضیها متوسط استفاده میکنن. هر کدامش که بخواین ما داریم دیگه. شما از لباس دراز گفتین، نظریه ما معنی است که بیشتر بیننده ها از لباسای دراز استفاده میکنن. میشه معلومات بدید درباره لباسای دراز که از کدام چیزا استفاده میشه به خاطر ساختش؟ به خاطر ساختش مثلا یخنش میباشه، سرشونش میباشه، کمربندش میباشه، چرمه و دامنش میباشه، مثلا چرمه لباس سینش میباشه. در قسمت اگه بخوایم دیزاین بدیم برش، دیزاین فرق میکنه، مثلا هر قسم آماده میکنیم، بسیار یک رقم نمیباشه. گپ از دیزاین زدین، اینجا شما کدام نفر خاص دارین که این قسم لباسا را دیزاین میکنه یا نه خود مشتریا براتون میان فرمایش میتن دیزاینا را؟ کسایی که مثلا فرمایش بتن از طریق تلفن، ما خودمون کتابچه آلبوم داریم، اونا فرمایش میتن، باز ما خودمون استاد دیزاینر داریم که باز او خودشون لباس دیزاین میتن. بسیار زیاد خوب، بسیار زیاد تشکر. بیننده عزیز، قسمی که میبینین لباسایی که ما امروز پوشیدیم از این فروشگاه، واقعا لباسایی که اینجا ما دیدم بسیار خوشم آمد، بسیار زیاد مقبول است. لباس شما امروز بسیار زیاد مقبول است، بسیار نمودتان آمیده. اگر اجازه خودتان باشه ما بعضی از لباسا را به بیننده ما به معرفی بگیرم. صاحب اجازه است؟ چرا نه، همکاری میکنم. بیننده های عزیز، شما فعلا بعضی از تصاویرهای مقبول از این فروشگاه داشته باشین. من میرم به یک موقعیت دیگه که اونجا لباسا رو به شما به معرفی بگیرم تا آخرین لحظات بیننده باشین، لذت ببرید. بیننده های عزیز، قسمی که بیننده هستین، من فعلا در جایی هستم که میخوایم لباس های مقبول و برند براتان به معرفی بگیرم. خانم ستاری، اگر درباره این لباس برای من معلومات بدی. این لباس بسیار مرا خوشم آمد و یک استایل خاص داره. از کدوم که استفاده شده ای؟ این لباس که است در بخمل زری است، یخنش که است موری می باشه، کار دست است و قسمت پایینی لبدامنش و آستینش چرمه کار شده، در آستینش هم که است بخمل ابریشمی است که مو دیزاینش هم میکشه در رنگ سرخ است. باز در قسمت وسط زمین لباس که است چرمای مختلف است، گراف است، بالایش هم گراف می باشه، باز از این درنگا و سایز مختلف است، کوتاش استفلان است و همچنان درازش است با دیزاین‌های مختلف. مثلا که یکی از او دجان تو است در بخمل زری، یخنش که است موری است، آستینش مثلا تو آستینای از او فرق میکنه، چرمی از تو فرق میکنه، رنگش فرق میکنه، هم دیزاینش فرق میکنه. بسیار خوب. باز این قسم لباسا را بیشتر کدام مردم و کدام قسمتش میپوشن استفاده میکنن؟ بیشتر خود افغانای ما مثلا استفاده میکنن یا مردم مشخص کدام ولایت؟ افغان استفاده میکنن. بسیار خوب. باز ساختی لباسی که در جانم است چقدر مدت وقت در بر گرفته؟ تقریبا حدود 2 ساعت گرفته در بر. حدود 2 ساعت. بسیار وقت کم بوده دیگه. بله. بسیار خوب. ما اگر اجازه بدین ما قسمت بریم. اینجا یک لباس دیگه است که بسیار مقبول است. خانم ستاری، درباره از این لباس برای من معلومات بده که این دستگاه خاصم داره. درباره از معلومات بده که چقدر مدت وقت گرفته ساختش؟ تقریبا حدود 1.5 ساعت 2 ساعت در بر گرفته. یخن از اینکه اسپورس است، در سه طرف یخنش چرمه کار شده، آستینش لبدامنش هم چرمه باشه، باز چادرش که است چادر اینجی باشه، همراه خود یک دستگاه هم داره. باز با کدام رنگا این ساخته میشه؟ باز از این رنگ‌های مختلف داره، مثلا رنگ سرمه‌ای است، سرخ است، جگریش است، رنگ‌های آبیش است، رنگش فرق میکنه. بسیار خوب. کدام رنگ زیاد فروشات داره؟
بیشتر در رنگ جگریش است، مثلا سرمه‌ایش است، سبزش. بسیار خوب. بس قیمتش چند است؟ قیمت از این 8,000 پانی میآید. 8,000. بله. خانم ستاری، بر من اگر لباسای برندتان نشان بدین به ما و بیننده ها که بیننده ها ببینیم انتخاب میکنن یا نه؟ درست است. مثلا یکی از لباس‌های ما که است عروس خانم‌ها استفاده میکنن، دتی گل بخمل است، در قسمت وسط دامنش هم دست تکی گل بخمل است، بنارس شنکایی است، تکی لیل بتن است، در استفاده شده. قسمت پانیش چرم است، ایش بخمل است، قرص کار شده، باز چرم است، یخنش هم یخن بلوچی موری است، کار دست. بسی امری خود چادر جوری داره که این مشنی می باشه. بسیار خوب. گفتین اینجا بیشتر عروسا استفاده میکنن. عروسا استفاده میکنن. بسیار خوب. بیننده های عزیز، اینجا یک لباس دیگه است که به نظرم در بخش لباسای برند میره. درباره ازی برای من معلومات بده که آیا من که حد زدم که بخش لباسای برند از حدسم درست است یا نه؟ بله. این کسی که لباسای برند ماستم که دتی که گل بخمل می باشه، یخنش هم کار دست است. با سینوش که است ولسته ولم کار دست است. بس امری خود چادر داره، کلاهش است، چرمه کار شده، گراف است و همچنان فیتی موری می باشه. فیتی موری که در قسمت پایینی لب دامنش استفاده شده، این هم کار دست می باشه. با سازی در رنگ‌ها و دیزاین‌های مختلف داریم، کوتاهش هم است، بسی درازش هم است. بسیار خوب. بیشتر به خاطر ساخت یک گند افغانی از کدام تکه زیاد استفاده می‌کنید؟ بیشتر از تکای بخمل زری است، خامکی است، تکی دیست، گل بخمل است، تکای تاجیکی است، تکای مختلف می باشه دیگه. تمامی تکا از کشورهای خارج اینجا وارد میشه یا فقط در افغانستان؟ در افغانستان هم از خود افغانستان هم است، از بیرون از کشور هم می باشه. بسیار خوب. این لباسی که به معرفی گرفتین یا عروسا میپوشن یا کسایی که میخواین به محفل برن؟ این مربوط لباس عروس خانم می باشه. باز این که مربوط لباس عروس خانم می باشه. بعضی از لباسای گند افغانی عروسا که میپوشن واسکت جدا به خاطر دامادم داره. آیا لباسایی که به خاطر عروسا میسازین جور میکنین کدام واسکت خاصم به خاطر داماد جور میکنن؟ لباسایی که مربوط عروس خانم ها می باشن یا از خود یک واسکت مشخص دارن که اما قسم دیزاینش مثلا دتی گل بخمل است یا رنگ تک فرق میکنه، دیزاینش فرق میکنه، اما قسم برش واسکت آماده می باشه. بسیار زود. خوب خانم ستاری، اینجا دیگه کدام بخشا دارین که به بیننده‌های ما بسیار جالب باشه؟ لباسای مقبول برند. اینجا بخش کودکانان دارین، گفتین بخش کوچیان دارین، میشه بر ما او را به معرفی بگیرین؟ بخش لباسای کوتاه هم است، لباسای طفلانه است، بخش لباسای کوچیز و بخش لباسای مثلا منزل بالا درازش هم است، بخش زیورات هم همچنان داریم. اگر کدام مشکل نداشته باشین منزل بالا بریم بعضی از لباسای کوچی را به معرفی. درست است، بفرمایید. بیننده‌های عزیز، پیش از اینکه من منزل بالا برم دیگه لباسا را براتون به معرفی بگیرم، اینجا یک لباس بسیار زیاد مقبول بود که توجه مرا به خود جلب کرد. خانم ستاری، به نظرم این لباسا را بیشتر عروسا استفاده میکنن. اگه دربارش یک کمی معلومات بدی برام. این کسه مربوط لباس عروس خانم می باشه، در که بخمل ابروشومی است، سپارکه می باشه، باز گلابتون دوزی است، سینوش هم روی است، در قسمت یخنیش هم گلابتون دوزی شده که دامنش هم خوب بزرگ می باشه. بسیار زیاد خوب. قیمت ازی چند است؟ قیمت ازی در حدود 20,000 افغانی میآید. 20,000 افغانی. در چقدر مدت وقت ساخته؟ تقریبا در حدود 2 روز شده. 2 روز. بسیار در مدت کم شما لباسا باستی که است گلابتون دوزی که است مثلا حدود 1 هفته شاید بیشتر از 1 هفته برده باشه، به خاطر پیش گلابتون دوست می باشه جورش میکنه. باز ما که میاریم جورش دیگه آستر میتیم، یخنش است، سینوش، لب دامنش، یه قسمت‌های دیگه جور می‌کنیم. بسیار زیاد خوب. به نظرم گلاباتون گفتی خودتان نه گلاباتون بود. گلاباتون دوختن بسیار زیاد سخت است. بله سخت است. لباسایی که در جانم است. بله گلاباتون دوزی که است مشکل تر است از لباسایی که مثلا در جانم است. بسیار زیاد خوب. فعلا هم بیننده باشین. من میرم منزل بالا بعضی از لباسای دیگه را براتون معرفی می‌کنم.
بیننده عزیز، قسمی که میبینین من منزل بالا آمدم. اینجا بعضی از لباسای دیگر رو براتون معرفی میگیرم. خانم ستاری اگه اشتباه نکنیم اینجا بخش لباسای کوچی است، چون از لباسایشان معلوم میشه. درباره این لباس کوچی برای من معلومات بده که چگونه ساخته شده. این بخش لباسای کوچی ماسته که تقریبا پایین براتون گفتم تقریبا از 30 سال پیش است که یه کار دست میباشن با سازی که بخمل است، لیلی متن است، تکیه زری میباشن. دیزاینش فرق میکنه، مثلا درازش است، کوتاهش است، دیزاینش فرق میکنه. یخنش مثلا یکیش دیزدوزی است، دیگهش هم مثلا دیزدوزی است، باز مثلا یکیش که توسط تار دوخته شده کت تار است، باز دیگهش کت مورا میباشه. بسیار خوب. اگر برای ما بگوین فرق بین لباسای کوچی و لباسای افغانی چی است؟ فرق بین لباسای کوچی این است که مثلا لباس کوچی اسمش پیداست که از دوره قدیمه می باشه، بسیار قدیمی می باشه. واسه که حال است مثلا لباسای گند افغانی است، حالا ما آمادهشان میکنیم، جورشان میکنیم، مثلا بعضیشان کار دست است، بعضیشان کار ماشینی می باشه. فرقشون خیلی زیاد می باشه دیگه. بس مثلا در تکیش هم فرق است که این تکه 30 سال پیش است و تکه مثلا از یک چند مدت میشه. این تکه‌ای که بسیار زیاد گفتین قدیمی است، 30 سال پیش است، تقریبا از 30 سال پیدا میکنین شما؟ یو کستم امین خود رئیس شرکت ما اینا را از یک موزیم آورده. واسه ما در بخش نمایشی موندیم که مثلا خانم‌ها یا دختر خانم آقایان میان یا دیدن میکنن، از یا بازدید میکنن یا را میبینن، اگه خوششان آمد میگیرن. بسیار زیاد خوب. اگه قسمت بیاین بعضی از لباسای دیگه رو برای ما به معرفی بگیرین. درباره لباس اگه برای ما بگویی، این همون دیزاین است؟ این همون دیزاین است، فقط تکی گل بخمل است که بخمل زری می باشه. پایین لب دامنش هم چرم دوزی است که توسط دست دوخته شده. یخنش هم کار دست می باشه، سرشونه کمربندش هم کار دست است، آستینش ول می باشه. بیشتر به نظرم لباسای کوچی دست دوزی است دیگه. بیشتر دست دوزی می باشه. باز قیمتاش چگونه است؟ قیمتاش قیمتاش فرق میکنه. مثلا فرق میکنه. اگه قیمت از این لباس برام بگویی؟ این لباس که است لباس کوچی است، قیمت 19000 افغانی میایه برتون. 19000 افغانی. لباس کوچی که است قیمت تر می باشه نسبت به دیگه لباسا، بس به خاطر که بیشتر قدیمی است. بله قدیمی استفاده میشن. بیشتری را عروسا استفاده میکنن لباسای کوچی را، یا کسایی که میخواین به محفل برن؟ بیشتر عروسا استفاده میکنن، همچنان دختر خانم هم استفاده میکنن. بله، به خاطر که ساده است اما شیک است، مقبول است، یک چیز جذاب است خاص. درباره این لباستان برای ما معلومات بدین. این لباستان داریم؟ این لباس هم که است لباس کوچی می باشه. یه خرید شیشه ای است توسط دست دوخته شده، در تکه زری می باشه. پایین لب دامنش هم چرم است که امروز چادر جوری داره که چادر جوری مشتی می باشه. باز اگه مشتری خواستن مثلا چادرش چنج کنین، تبدیلش کنیم، ما میتونیم برشان چادر تبدیل کنیم. بسیار خوب. یعنی اینجا امکان از هم داره که چادر خوششان نام چادرشان تبدیل کنن. بسیار زیاد خوب. کسایی که ما رو بیننده هستن اگه بخواین اینجا بیاین از فروشگاهتان خریداری کنن، برشان تخفیف وجود داره که تخفیف بدین؟ بله، تخفیف داره. بسیار زیاد خوب. اگه اجازه شما باشه قسمت بریم بعضی از لباسای دیگه رو به معرفی بگیریم. بیننده عزیز، قسمی که بیننده هستین، من فعلا در قسمتی هستم که اینجا لباسای دنباله‌دار است. یعنی شما در این فروشگاه اگر بیاین میتونین لباسای کوتاه هم انتخاب کنین، لباسای دراز هم، حتی لباسای دنباله‌دار هم میتونین انتخاب کنین. بسیار زیاد ببخشید که شما را کم مصروف کردیم، وقتتان نگرفتیم. میشه درباره لباسای دنباله‌دار برای ما معلومات بدین؟ در لباسی که شما مصروف جور کردنش بودین درباره از این برای ما معلومات بدین؟ این لباس که است در رنگ سفید تکه شینکایی می باشه، در قسمت کمرش و قسمت های آستینش بخمل ابریشمی می باشه. باز آستینش که است تقریبا 4 خط پاولی کار شده که هم کار دست است. یک دیزاین متفاوت است، بسیار مقبول. پایین لب دامنش هم گراف است. بسیار زیاد خوب. پاولیایی که در استفاده کنین به نظر بسیار زیاد قدیمی است. بله، بسیار زیاد خوب. درباره بعضی از لباسای دیگه برام معلومات بدین. درباره این لباس برام معلومات بدین. این لباسایی است که کوتاه به نظرم پوشیده میشه. بله. درباره از یا معلومات بدین برام. این لباس که است در تکی گلنگار است، این دیگه سرپدونی است، در قسمت های یخنش کمی زنگوله کار شده، این است مکمل است، امروز خود چادرتون بان داره. باز از این درنگ های دیزاین مختلف است، از این درازش هم است، کوتاهش هم موجود می باشه. این کس مثلا در خانه استفاده میکنن، یگم جای دیگه که بیرن خانه اقاربشون یا استفاده میشه. بسیار زیاد خوب. بیننده عزیز، کسایی که علاقمند لباسای دراز نیستن، لباسای پرکار نیستن، اینجا میتونن لباسای سرپدونی هم انتخاب کنن، پیدا کنن. همین لباسایتون تنها در افغانستان ساخته میشه یا از این دیزاین‌ها در دیگه کشورهای دیگه هم است؟
این فقط در افغانستان است، در دیگه کشورها نیست. باز قیمتای از اینا چگونه؟ قیمت های از یار کدامش از خود قیمت داره، قیمتش فرق میکنه نظر به دیزاینش است، پرکاریش است، کمکاریش است، تکیش است، کدامش فرق میکنه. مثلا قیمت از این لباس که در قیمت 800 افغانی میآید. امروز خود سیت مکمل است، چادر تنبا داره، در تکی گلنگار. قیمتش بسیار زیاد خوب هم است. کسایی که دوست دارن بیان انتخاب کنن بخرن. لباسی که در پیش روی من موقعیت داره، بسیار یک دنباله کلان داره، عروسانه است. اینا بیشتر عروسا استفاده میکنن. در پیش رویش واسکت جداگانه داره. درباره ازی برام معلومات بده. ایم که است مربوط عروس خانه می باشه که دنباله دار است. باز دنبالش بزرگ نیست، دنبالش متوسط است. مثلا میتونه دو هتل استفاده کنه، بعضی در خانه استفاده میکنن. با سمری خود چادر داره که چادرش امروی قسمت های لب دامنش مچ میکنه که چرمه کار شده، گراف است، دیگه بخمل است، گل بخمل است، دیگه شنکایی از بنارس است، از تکای مختلف کار شده. قسمت لب دامنش هم پشت سرش هم که میبینی گراف است، در سه طرف گراف ها در قسمتی که است مثلا مثلثی است، قلب است، سر کدوم رقم که است پالو دوخته شده. باز بسیار زیاد خوب. چقدر مدت وقت در بر گرفت به خاطر ساختنش؟ تقریبا حدود یک روز گرفته. یک روز گرفته. درباره این لباس که در پولیم است، درباره از این معلومات بده. رنگش هم بسیار زیاد مقبول است. این لباس هم که است در تکی بنارس است، در رنگ گلابی. از این رنگ‌های مختلف داریم. یخنش هم کار دست است، یخن چارگل است. امروی خود کمربند داره، آستینش هم که است، آستینش لاستیکی است. امروی خود چادر داره. در قسمت‌های وسط لب دامن، قسمت پایینی لب دامن ریشه کار شده که مورایی است، کار دست می باشه و همچنان چرم است. بسیار زیاد خوب. اینجا یک لباس متفاوت با تکه تاجیکی ساخته شده. اگه بیاین بدون زحمت برای من امیر به معرفی بگیرین که از چی استفاده شده به خاطر ساخت ازی؟ این که است لباس عروس خانم است و همچنان دختر خانم هم استفاده میکنن. در تکی تاجیکی است که رنگ افرنگ است، دیگه رنگ‌های مختلف داره. یخنش هم یخن بلوچی اصلی، کار دست می باشه. امروی خود شال هندی داره. قسمت‌های پایین لب دامنش که می‌بینید تکی هندی موری کار شده، گراف است، چرم است، تکی بنارس است، بخمل است، گل بخمل است، تکی شینکایی است، تکی لیلی وطن است، تکی مختلف استفاده شده. باز چادر از این که است چادر هندی می باشه که در چادرش شیشه دار است. دیگه قیمت از چند است؟ در قیمت 8000 افغانی. بسیار زیاد خوب. قیمتش هم بسیار خوب است، اندازه است. دیگه کدام بخش اینجا داشتین که ما ببیننده بخش زیورات. بخش زیورات. بیننده عزیز، بعضی از تصاویر زیبا را از این بخش لباسای کوچی داشته باشین. ما میریم به منزل دیگه، بعضی از زیورات دیگه را براتون به معرفی میگیریم. تا آخرین لحظات بیننده باشین. عزیز، قسمی که شما بیننده بودین، ما فعلا به بخش زیورات آمدیم. میخوایم بعضی از زیورات بسیار زیاد مقبول براتون به معرفی بگیرم. اینجا بسیار زیاد زیورات مقبول است. خانم ستاری اگر درباره بهترین زیوری که عروسا استفاده میکنن درباره از معلومات بدید؟ بله دوستای عزیز، این بخش زیورات هم است که در بخش زیورات چینایی است، وطنی است و همچنان دستبند است، کمربند است، دستکول است، کلاه انگشتر است، سیتوی مختلف می باشه، ماتیک است، گوشواری جدایی است، کیف دستی است، سیتوی مختلف می باشه. بسیار زیاد خوب. خانم ستاری درباره از این برای ما معلومات بدید. بسیار زیاد پرکارم است. این که است سیت 3 منزله می باشه که در رنگ جگری و لاجوردی می باشه. امروز خدماتی خود داره، گوشواریش هست، باز مثلا انگشترش هم هست جدا می باشه. بسیار زیاد خوب. باز یارا بیشتر عروسا استفاده میکنن، بیشتر از خانم‌ها و دختر خانم‌ها استفاده میکنن. بسیار زیاد خوب. خانم ستاری اینجا بعضی از کلاهای بسیار زیاد مقبول هم است. درباره ازی برای ما معلومات بدی. این گردنبند هم به نظر دستکول جداگانه داره. دستکولش که است این کیف دستی است که باسی جدایی است. این که است این سیت عروس خانه می باشه که هم رنگ است، رنگ‌های مختلف داره از خود. باز عروس خانه که مثلا رنگ زیتونی یا خشک جگری یک رنگ دیگر انتخاب کرد، هم سیت هم برش ست میکنه. باسی که است دو منزل است. بسیار زیاد خوب. خانم ستاری بیشتر مردم کدام نوع
نوع زیورات از اینجا انتخاب میکنن؟ بیشتر زیورات افغانی که ساخت خود افغانا باشه بیشتری استفاده میکنن. بسیار زیاد خوب. باز این زیورات فقط امروی لباسای افغانی است میشه یا نه امروی دیگه لباسا میتونن استفاده کنن؟ دختر خانما یا خانما که مثلا مشتری ها که میاین امروی لباس انتخاب میکنن، بعضا میخواین فقط ستش بگیرن دیگه چیزش نمیگیرن. قیمتش چگونه است؟ قیمتش مناسب است. هر سیت قیمتش مختلف است، فرق میکنه. قیمتش مثلا یک سیت است پرکار است، یکی کم کار است، یکی متوسط است، هر کدامش فرق میکنه. بسیار زیاد خوب. خانم ستاری بسیار زیاد تشکر که امروز امروی ما یک برنامه داشتین، یک گزارش از فروشگاهتان داشتین. واقعا برای ما جای افتخار است که فعلا در شرایط فعلی بانوان در قسم یک فروشگاه فعالیت دارن. آرزوی موفقیت بیشتر تا ندارم. جای افتخار هستین برای ما. سلامت باشی، بخیر باشی. بازم در قدم اخیر بازم از شما تشکری میکنم بیجا آمدین قدم رنج کدی است شرکت ما دیدن کدی و لباس ها رو به هموطنان عزیز ما به معرفی گرفتی که ما در خود افغانستان فعالیت داریم و دختر خانما و خانمایی که در بیرون از کشور یا در داخل از کشور هستن ببینن که خانما در خود افغانستان فعالیت دارن و دختر خانما. بسیار زیاد تشکر و بسیار ببخشین که یک کم شما را خسته ساختیم چون هوا بسیار گرم است. بسیار زیاد ببخشین. بیننده عزیز، قسمی که میبینین لباسای افغانی نشان دهنده فرهنگ کشور ماست. بسیار زیاد تشکر که ما را بیننده بودین. بیننده عزیز، این بود برنامه امروزی ما. امید دارم که از برنامه امروزی ما لذت برده باشین. برنامه‌های بعدی ما فراموش نکنین. شما را میسپارم به الله متعال. خدا نگهدار.